روزتون خوش دوستان گل. امروز قراره با هم آموزش بافت این رومیزی بسیار زیبا رو داشته باشیم که از یک کلاف نخ مرسریز این مقدار برام باقی مونده. شما اگر میخواید در اندازه یعنی ابعادش از این بزرگتر بشه، شما میتونید از مکرومه تک سوزنه و یا 3 سوزنه استفاده بکنید که به شما رومیزی بزرگتری میده. الان عرض این کاری که من بافتم با نخ مرسریزه، تازه من هنوز این رومیزی رو بخار ندادم، یه مقدار هم اگر بکشم 43 سانت شده و این قسمت ارتفاع کارم هم 26 سانت. بریم با هم آموزشش رو ببینیم. برای بافت این رومیزی من از قلاب شماره 2.5 دارم استفاده میکنم. ضخامت کاموامم به این شکل هست، دارم از نخ مرسریزه استفاده میکنم. در ابتدای کار میام یه گره میزنم، میخوام حلقه جادوییم رو با 8 تا زنجیره شروع کنم. پس 2 3 4 5 6 7 8. بعد از زدن 8 تا زنجیره میام به ابتدای کار، بستم رو میزنم، همینجا تک زنجیره میزنم. میخوام داخل این 8 تا زنجیره‌ای که زدیم 16 تا پایه کوتاه پر کنم. پس 1 2 3 4 تا 16 تا. به انتهای رجه 1 رسیدم، 16 تا پایه رو زدم. حالا میام به اولین پایه کوتاه بست میزنم، همینجا یه تک زنجیره میزنم. میخوام پایه رو از پشت ببافم، پایه های بلند ولی از قسمت پشت. پس میام به این شکل میگیرم، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره که معادل یک پایه بلند هست و یک تک زنجیره برای فاصله. دوباره میرم داخل این قسمت، پایه رو میگیرم به این شکل، یک پایه بلند برجسته و یک تک زنجیره. دوباره میرم داخل پایه بعدی، به این شکل میگیرم، یک پایه بلند برجسته و یک تک زنجیره. به همین ترتیب روی 16 تا پایه کوتاهی که داشتیم من به این شکل بافت رو انجام میدم تا انتهای رج 2. به انتهای رج 2 رسیدم. آخرین پایه بلنده ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 و 16 تا. میام تک زنجیره میزنم، این که اولین پایه کوتاه، یه زنجیره، روی دومی زنجیره بستم رو میزنم. در رج 3 ما میخوایم روی هر کدوم از این پایه های بلند برجسته از پشتمون یک پاپ کورن ببافیم و فاصله 3 زنجیره. پس یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت یک پایه کوتاه از جلو و 2 زنجیره. دوباره 5 بار باید این کار رو انجام بدم. 2 3 4 و 5. میام از زنجیره اول به این شکل پاپ کورنم رو میبافم. 3 تا زنجیره برای فاصله، میرم روی پای بلند بعدی. دوباره 5 تا پای بلند میبافم. 1 2 3 4 و 5 و میام از اولین پایه بلند به این شکل میگیرم و پاپ کورن. دوباره 3 تا زنجیره، میرم رو پایه بعدی و همین کار رو تکرار میکنم. باید 16 تا پایه های پاپ کورن داشته باشیم، فاصله 3 زنجیره. پس تا انتها به همین شکل ادامه میدم. به انتهای رج 3 رسیدم،
16 تا پاپکورن، فاصله 3 زنجیره و سر انتهای کار هم 3 زنجیره میزنم و میام بالا سر این پاپکورن به این شکل میگیرم و یک بست میزنم. میخوام برم رج 4 رو توی این فضاهای 3 زنجیره شروع بکنم. پس میرم این داخل، یک بست میزنم، 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند و 4 زنجیره برای فاصله. دوباره میرم روی بعدی، یک پایه بلند، 1 2 3 4 زنجیر. دوباره میرم پایه بلند بعدی، 1 2 3 4. فضای بعدی، 1 2 3 4. به همین ترتیب تا انتها ادامه میدم. به انتهای رج 4 رسیدم. در انتهای کار هم 4 تا زنجیرم رو میزنم و میام به 1 2 3 زنجیره بستم رو میزنم. رج 5 رو از همینجا شروع میکنیم. روی این پایه بلند میخوام 3 تا پایه بلند برجسته بزنم. پس تک زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه از جلو و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته. دوباره میام یک پایه بلند دیگه، دوباره یک پایه بلند برجسته دیگه، میشه 3 تا. 3 تا زنجیره میزنم، دوباره میرم رو پایه بلند بعدی. الان ما همینجا هم 16 تا پایه بلند داریم، پس باید 16 تا پایه بلند برجسته 3 تایی به این شکل داشته باشیم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام روی پایه بلند بعدی و 1 2 3 و دوباره 3 زنجیره. به این ترتیب تا انتها ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. کار به این شکل شده. میام 3 تا زنجیره میزنم و میام به این قسمت روی دومی زنجیره بستم رو میزنم. در رج 6 به این شکل عمل میکنم. یک زنجیره میزنم، دوباره میام این قسمت روی پایه بلند، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره. روی پایه وسط 2 تا میبافم، 1 2 و بعدی به صورت تک. 3 تا زنجیره برای فاصله. پس روی پایه اول یه دونه، پایه وسط 2 تا و پایه بعد یه دونه. در واقع میشه 4 تا. یعنی دوباره من این قسمت رو هم میبافم، یک پایه بلند برجسته، روی دومی 2 تا، 1 2، روی بعدی یه دونه، دوباره 3 تا زنجیره و به این ترتیب رج 6 رو هم میبافم. به انتهای رج 6 رسیدم. 3 تا زنجیره انتهای کار رو میزنم و میام این قسمت روی دومی زنجیره به این شکل میگیرم و بس میزنم. رج 7 رو روی هر پایه ما یک پایه بلند برجسته میبافیم و فاصله 4 زنجیره. پس دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام روی اولین پایه، یک پایه کوتاه از رو و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته. رو بعدی یک پایه، بعدی یک پایه، بعدی هم یک پایه. 4 تا زنجیره میزنم، دوباره روی هر پایه من یک پایه میبافم، 1 2 3 و 4 و فاصله 4 زنجیره و به این ترتیب این رج 7 هم به این شکل میبافیم. خب به انتهای رج 7 میرسم، میام به دومی زنجیره، بستم رو میزنم. حالا باید 2 تا پایه بلند برجسته از پشت ببافم. پس یه زنجیره میزنم، میام از قسمت پشت به این شکل میگیرم و یک پایه کوتاه و 2 زنجیره. میرم روی بعدی، دوباره به همین شکل میگیرم و یک پایه بلند برجسته، دوباره از پشت، این شد 2 تا. حالا 3 تا زنجیره میزنم، میرم 2 تای بعدی، باز به همین شکل میبافم.
پس به صورت پشت بافتم، فاصله 3 زنجیره. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، میرم روی 4 تای بعدی. دوباره به این شکل میگیرم، یک پایه بلند، از 4 تا 2 تای اول رو میبافم، فاصله 3 زنجیره، دوباره میرم روی بعدی. پس تا انتهای رج 8 من به این شکل میبافم، فاصله به از تا گل بعدی 3 زنجیره و دوباره همین کار تکرار میشه. کار به این شکل میشه. به انتهای رج 8 رسیدم. میخوام رج 9 رو شروع بکنم. میام یه تک زنجیره به جای 3 تا زنجیره و میام به دومین زنجیره به این شکل میگیرم و یک پایه متوسط. چون میخوام کار رو از روی این فضای 3 زنجیره شروع بکنم، یعنی دیگه این قسمت ها کار داریم. میخوام وی ببافم، پس میام 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، 3 زنجیره برای فاصله و همینجا برای رج 9 یک پایه بلند دیگه که به شکل وی میشه. فاصله 2 زنجیره، دوباره میرم تو فضای 3 زنجیره بعدی، دوباره یک پایه بلند، 3 زنجیره و یک پایه بلند به این شکل. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، میرم داخل بعدی، یک پایه بلند، 3 زنجیره و یک پایه بلند. به این ترتیب تا انتهای رج میبافم. خب ببینید به انتهای رج رسیدم. میام بعد از زدن 2 تا زنجیره میام به سومین زنجیره، بستم رو میزنم. دوباره حالا چون داریم به حالت وی کار رو انجام میدیم، پس حالا رج یکمون شروع میشه. از اینجا میام روی اولین زنجیره که فاصله بود یه بست میزنم، میام روی دومین زنجیره یک بست میزنم، دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا زنجیره برای فاصله و میام همینجا وی بعدی رو میبافم. یه تک زنجیره میزنم، میام داخل این فضای 3 زنجیره وی، دوباره وی بعدی. 9 تا از این ویا که فاصله یه تک زنجیره هست باید بافته بشه. پس من 9 تا به این شکل میبافم، برمیگردم. خب ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا وی من به این شکل بافتم. بدون هیچ گونه زنجیره زدنی کار رو برمیگردونم. اینجا میشه رج 2. میام روی هر کدوم از این 3 تا زنجیره‌ای که داشتیم، میام روی هر کدومشون یک بست میزنم، روی این پایه بلند هم یک بست میزنم، روی این تک زنجیره یک بست میزنم، میام این قسمت یک بست روی پایه بلند. میخوام یعنی این یه دونه بافته نمیشه، میام توی این فضای 3 زنجیره بافت رو انجام میدم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا زنجیره برای فاصله و میام این وی رو تشکیل میدم. دوباره یک تک زنجیره میزنم، میام این قسمت، دوباره 3 زنجیره و وی، دوباره یک تک زنجیره، میرم روی بعدی. ببینید این قسمت یه دونه جا میذارم، اینجا هم یه دونه جا میذارم. پس ما باید 7 تا این قسمت ببافیم. 7 تا رو میبافم، برمیگردم. خب من تا انتها بافتم. ببینید این دو قسمت جا گذاشتم. 1 2 3 4 5 6 7 تا شد. حالا دوباره کار رو برمیگردونم برای قسمت رج 3. دوباره میام روی این 3 تا زنجیره، یعنی در واقع باز باید این یه دونه و این یه دونه رو نبافیم و این 5 تا رو ببافیم. پس میام روی تک تک این زنجیره ها من یک بست میزنم، تا برسم توی فضای 3 زنجیره دوم. روی این تک زنجیره هم بست، دوباره روی پایه بلند بست، میام توی این فضای 3 زنجیره، دوباره 3 تا زنجیره، 3 تا زنجیره برای فاصله و وی، دوباره یه تک زنجیره، میرم داخل بعدی، 3 تا زنجیره، دوباره
دوباره تک زنجیره، ادامه میدم. این قسمت رو نمی بافم، الان دارم 3 تا می بافم، 2 تای دیگه هم می بافم. خب ببینید من 5 تا ویم تشکیل شد، 1 2 3 4 5. رج 4 هم دوباره از این قسمت میام روی باز 3 تا زنجیره بست میزنم، 2 3 روی این پایه بلند، 4 روی تک زنجیره، 5 روی این پایه بلند، 6 و این قسمت میشه 7 تا. دوباره میام 3 تا زنجیره، دوباره 3 تا زنجیره برای فاصله و وی، دوباره تک زنجیره و این کار رو ادامه میدم. 3 تا اینجا این قسمت هم بافته نمیشه، 3 تا وی این قسمت تشکیل میشه. خب من 3 تا وی رو بافتم، این قسمت 2 تا فاصله هستش. دوباره کار رو برمیگردونم، قسمت 5 دوباره میام وی اول رو نمیخوام ببافم، پس میام روی 3 تا زنجیره بست میزنم، میام روی پایه بلند بست میزنم، میام روی این تک زنجیره بست میزنم، میام روی دوباره پایه بلند بست میزنم، میام داخل این قسمت 3 تا زنجیره معادل یک پایه بلند، 3 تا زنجیره فاصله و پایه بلند. حالا از اینجا ببینید الان روی کار هستم، میخوام این قسمت سمت چپ رو ببافم، پس رج 10 رو شروع میکنم، چون این قسمت رفت و برگشتمون 5 رج کامل شد. میام پس اینجا فقط یه دونه وی تک میمونه، 7 تا زنجیره، 2 3 4 5 6 7. ببینید اینجا الان وی، اینجا توی رج قبل ما 3 زنجیره داشتیم، پس اینجا میام روی سومین زنجیره یک پایه کوتاه میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7. دوباره میام اینجا، این بار روی پایه بلند یک پایه کوتاه میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7. 7 زنجیره، میام اینجا ببخشید، میام روی سومین زنجیره، دوباره 1 2 3 4 5 6 7. میام اینجا روی پایه بلند، یک پایه کوتاه باید بزنم، 1 2 3 4 5 6 7. اینجا رو ببینید الان بعد این ویمون 1 2 3 4 5 تا از این 7 زنجیره‌ای ها ما بافتیم. میام داخل وی بعدی یک پایه بلند می بافم. حالا باید 5 زنجیره‌ای ببافیم، 1 2 3 4 5 5 زنجیره روی وی بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 روی بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 روی وی بعدی یک پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 روی بعدی یک پایه کوتاه. ببینید الان از این پایه بلند 1 2 3 4 پایه کوتاه، 1 2 3 4 5 5 تا پایه کوتاه که بافتم، 1 2 3 4 5 زنجیره و میام این قسمت یک پایه بلند می بافم. پس اینجا بعد از ویمون 1 2 3 4 5 تا 7 زنجیره ای، اینجا پایه بلند شد، 1 2 3 4 5 6 تا فضای 5 زنجیره ای، 1 2 3 4 5 تا هم از این ویا و در انتها با یک پایه بلند این قسمت رو می بافم. حالا میام 1 2 3 4 5 6 7 زنجیره میزنم
دوباره میام 7 وی مثل این قسمت میبافم. پس میام روی وی بعدی به این شکل میگیرم 3 تا زنجیره، دوباره همونجا پایه بلند، یه تک زنجیره، میرم روی بعدی، دوباره 3 زنجیره و به همین ترتیب 7 تا وی رو من این قسمت میبافم. ببینید الان اینجا من بعد از زدن 7 تا زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 8 9 تا وی من به این شکل دوباره بافتم. در واقع دوباره رج 1. اینجا هم ببینید از اینجا که این مال این قسمت بود 1 2 3 4 5 6 7 تا وی هم به این شکل اینجا موند. دوباره میام برای رج 2 میام دوباره کار رو برمیگردونم، میام روی این زنجیره ها یه وی رو جا میذارم. در واقع اینجا من باید به جای 9 تا 7 تا مثل این سمت. دوباره میام 3 تا زنجیره، 3 تا زنجیره برای فاصله و پایه بلند، تک زنجیره، میرم داخل بعدی 3 تا زنجیره، 7 تا به این شکل میبافم. این قسمت یه دونه جا میذارم، این قسمت هم یه دونه. خب ببینید 1 2 3 4 5 6 7 تا من بافتم، پشت کار هستم. حالا این قسمت رو باید به این شکل ببافم. ببینید اینجا رو ما اینجا 7 زنجیره رو بافته بودیم این قسمت رو. پس من الان اینجا باید به این شکل 1 2 3 4 5 دور نخ روی قلاب میام از این قسمت وی به این شکل میگیرم به این حالت و حالا 1 2 3 4 5 6 به این شکل من میبافم. در واقع به این شکل که بافتم یعنی 7 زنجیره این قسمت شد. کار برمیگردونم، میام 3 4 5 6 7 تا زنجیره، وی رو جا میذارم، میام اینجا 5 تای بعدی رو میبافم. 7 تای من تبدیل میشه به 5 تا. به این شکل اینجا قسمت رو نمیبافم. خب ببینید اینجا 1 2 3 4 5 تا به این شکل وی بافتم. قسمت روی کار هستم، برمیگردونم، میرم پشت کار، دوباره میام روی زنجیره ها به این شکل بست میزنم. چون این وی رو نمیخوام ببافم میام اینجا دوباره 3 تا زنجیره، 3 تا زنجیره برای فاصله و وی، دوباره تک زنجیره 1 2 3 وی، تک زنجیره 1 2 3 وی و این وی میمونه. این شد 3 تا. قسمت پشت کار هستیم. پس دوباره میام 1 2 3 4 5 دور نخ روی قلاب، میام از این قسمت، ببینید اینجا این اتصال این 3 زنجیره 7 زنجیره به این شکل 1 2 3 4 5 6 به این شکل زنجیرم رو میزنم، کار رو برمیگردونم 1 2 3 4 5 6 7. این وی بافته نمیشه، این وی هم بافته نمیشه، فقط وی وسط 3 تا زنجیره و ببینید الان اینجا یه دونه وی تک داریم، این قسمت هم یه دونه وی تک.
بریم برای ادامه رج 10. خب بچه ها ببینید الان باید این قسمت رو ببافیم دیگه، ولی اینجا رو ببینید من از این وی تا این وی ما این 5 دورهایی رو که زدیم و این 7 زنجیره ببینید به این شکل شد. 1 2 3 4 5 تا 7 زنجیره ای داریم اینجا اومدم یک پایه بلند زدم، اینجا 1 2 3 4 5 6 تا 5 زنجیره ای و 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه. اومدم اینجا پایه بلندم رو بافتم، دوباره اومدم این قسمت شده 1 2 3 4 5 تا 7 زنجیره ای که و بعد این قسمت ویه. پس باید اینجا رو هم مثل اینجا ببافیم. پس میام 7 زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 میام این قسمت وی، میام روی سومی زنجیره پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 میام روی پایه بلند و یک پایه کوتاه، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام اینجا روی سومی زنجیره 1 2 3 4 5 6 7 میام اینجا روی پایه بلند 1 2 3 4 5 6 7 ببینید الان اینجا 1 2 3 4 5 تا 7 زنجیره ای شد. پس میام روی این قسمت یک پایه بلند باید بزنیم. حالا میام 5 زنجیره یا 1 2 3 4 5 میام اینجا پایه کوتاه 1 2 3 4 5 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 پایه کوتاه. الان اینجا این پایه بلندمون 1 2 3 4 5 تا پایه کوتاه زدم 1 2 3 4 5 میام اینجا پایه بلند، دوباره میام این قسمت 7 زنجیره هامون 1 2 3 4 5 6 7 میام روی این سومین زنجیره پایه کوتاهم رو میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام اینجا روی پایه کوتاه میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام این قسمت دوباره پایه کوتاه 1 2 3 4 5 6 7 میام این قسمت پایه کوتاه. ببینید از این پایه بلند 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6 7 و میام به سومین زنجیره که ویمون هست بستم رو میزنم و رج 10 تموم میشه و کار دو طرف قرینه و به یه شکل. خب میخوام رج 11 رو شروع بکنم. رج 11 باید برم داخل این قسمت وی. داخل این وی رو ما باید 3 تا پایه بلند بزنیم. پس 1 2 3 تا زنجیر معادل یک پایه بلند، 2 تا پایه بلند دیگه هم به این شکل میبافم که بشه 3 تا پایه بلند. حالا داخل این فضاهای 7 زنجیره من میام 6 تا پایه بلند میبافم. 1 2 3 4 5 6 میرم رو بعدی 1 2 3 4 5 و 6.
الان 5 تا از این 7 زنجیره‌ای داریم، پس 5 تا 6 تا میشه 30 تا. تا اینجا من الان میبافم، برمیگردم. خب ببینید 1 2 3 4 5 تا 6 تا 30 تا. حالا روی این 5 زنجیره‌ای که از این پایه بلند شروع میشه تا این پایه بلند، ما باید داخل هر کدوم 5 تا پایه ببافیم. پس 2 3 4 و 5. داخل بعدی دوباره 1 2 3 4 و 5. اینجا هم 5 تا 6 تا داریم، میشه 30 تا. پس 30 تا و 30 تا میشه 60 تا. تا باز برگردم. خب ببینید من تا این قسمت 5 تا پایه، دوباره اینجا که 7 زنجیره بود و 5 تا داشتیم، 2 4 5 6 تا هم 30 تا. پس 30 تا این قسمت، 30 تا این قسمت، 30 تا این قسمت میشه 90 تا. 3 تا دونه هم که اینجا وی داریم، دوباره 3 تا پایه دیگه هم این قسمت میبافم داخل وی، 3 تا پایه بلند. این قسمت هم که قرینه هست، دوباره اینجا 5 تا 7 تا داریم. در واقع در انتهای کار پایه های بلند ما به 186 تا میرسه. 90 تا این قسمت، 90 تا این قسمت، 3 تا و 3 تا 6 تا میشه 186 تا. در انتهای رج 11 ما باید پایه های بلند داشته باشیم. به انتهای رج 11 رسیدم. این قسمت هم 6 تا پایه بلند. میام به سومین زنجیره از 3 پایه‌مون بستم رو میزنم. برای رج 12 ما باید از این قسمت شروع کنیم. پس میام قلاب رو به این شکل ما بین این دوتا 3 تا پایه و 6 تا پایه بلند به این شکل میگیرم و میارم بیرون و همینجا یه تک زنجیره، یک پایه کوتاه میزنم. 3 تا زنجیره میزنم، میام ما بین این 3 تا پایه بلند میام رو پایه وسطی و یک پایه کوتاه. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام ما بین این 3 تا و این 6 تا میام این قسمت و یک پایه کوتاه. 3 تا زنجیره میزنم، میام 1 2 3 تا زنجیره رو رها میکنم، میام 3 تا پایه، ببخشید 3 تا پایه رو رها میکنم، میام وسطش و یک پایه کوتاه. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، 3 تا پایه رها، میام این وسط. به همین ترتیب 3 تا 3 تا من این کار رو ادامه میدم تا این قسمت بیه که 3 تا پایه بافتیم. دوباره میام این قسمت 3 تا زنجیره رو که زدم، ببینید الان میرسم به این 5 تا پایه هامو. باز موردی نداره، 3 تا پایه رها میکنم، میام این قسمت یه پایه کوتاه میزنم. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، ببینید 1 2 3 تا پایه رها، پس فرقی نمیکنه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم، 1 2 3 میام این وسط پایه کوتاه. به این ترتیب ادامه میدم تا برسم به وی این قسمت که 3 تا پایه اینجا 3 تا پایه بلند بافته بودم. خب ببینید اگر مثل من کار رو درست انجام داده باشید، اینجا که 3 تا زنجیره رو میزنم که بخوام برسم به این 3 تا پایه، ببینید 3 تا پایه بلند میمونه، میام این وسط یک پایه کوتاه، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم، میام رو پایه وسط از این 3 تا پایه کوتاه، دوباره 3 تا زنجیره، میام این قسمت پایه کوتاه، دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و میام این وسط 3 تا پایه، یک پایه کوتاه، دوباره 3 زنجیره، دوباره میام 3 تا پایه رد میکنم و پایه کوتاه و به همین شکل این قسمت رو هم ادامه میدم. ببینید اگه کار رو درست انجام داده باشید، این قسمت 30 تا 3 زنجیره داریم، این قسمت هم پس باید 30 تا باشه، 2 تا این قسمت، 2 تا این قسمت، پس در انتهای کار ما باید 64 تا 3 زنجیره‌ای ما بافت رو داشته باشیم. به انتهای رج رسیدم، 3 تا زنجیره رو میزنم، میام به این قسمت پایه کوتاه یک بست میزنم. رج 13 رو میخوام تو این فضای 3 زنجیره شروع بکنم، پس میام یک بسته دیگه میزنم،
3 تا زنجیره مدل 1 پایه بلند، 1 2 3 4 تا زنجیره میزنم. دوباره میام داخل این فضا 1 پایه بلند میبافم که به شکل وی میشه. در واقع میام روی این 2 تا فضای 3 زنجیرم وی میبافم. پس میام داخل بعدی هم بدون هیچ گونه زنجیره زدنی 1 پایه بلند، 1 2 3 4 تا زنجیره و دوباره میام 1 پایه بلند دیگه میبافم. پس اینجا شد 2 تا وی پشت هم. میام 5 تا زنجیره 2 3 4 5 1 دونه از این 3 زنجیره ها رو فاصله میدم، نمیبافم. میام داخل بعدی و وی بعدی رو تشکیل میدم. 1 2 3 4 و پایه بلند. ببینید فقط این قسمت رو 1 دونه فاصله میذاریم، یعنی بعد این 2 تا وی پشت هم. بقیه رو 2 تا فاصله میدیم. پس 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 تا زنجیره فاصله نمیبافم، میام توی سومی. 1 2 3 4 زنجیره و وی رو تشکیل میدم. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم، 1 2 تا فاصله میام داخل سومی. 1 پایه بلند، 4 زنجیره و 1 پایه بلند. به این ترتیب ادامه میدم تا برسم به اون قسمت وی بعدی. خب ببینید اگه کار رو درست انجام داده باشید، این 2 تا وی که پشت هم هست و کار نداشته باشید، اینجا الان 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 تا وی باید این سمت داشته باشیم تا برسیم به این 3 تا پایه. این قسمت هم 10 تا، 2 تا اینجا، 2 تا هم اینجا، میشه 24 تا. ما در انتهای کار باید وی داشته باشیم. پس دوباره من میام اینجا 1 2 3 4 5 تا زنجیره میزنم. ببینید دیگه اینجا 1 فاصله موند. میام داخل این 2 تایی که روی این 3 پایه است وی پشت هم میبافم. 1 2 3 4 پای بلند. دوباره میرم داخل بعدی پای بلند 1 2 3 4 و دوباره پای بلند و 1 2 3 4 5. فقط این قسمت رو بعد 2 تا وی پشت هم فقط یه دونه فاصله میدیم. میام وی بعدی 2 3 4 پایه بلند. دوباره 1 2 3 4 5 تا زنجیره، 1 2 تا فاصله میام روی سومی و 1 2 3 4 و وی رو تشکیل میدم. و این قسمت هم باید 10 تا وی داشته باشیم و تا انتها بافت رو من انجام میدم. به انتهای رج میرسم. وی آخر رو زدم. 1 2 3 4 5 زنجیره و ببینید اینجا یه دونه فاصله موند و میام این 2 تا وی که کنار هم هستش میام روی سومی زنجیره بستم رو میزنم. همینجا کار رو میخوایم شروع کنیم. رج 14 رو میام یه تک زنجیره میزنم. میخوام پایه برجسته از جلو ببافم. پس 1 پایه کوتاه و 2 زنجیره که این میشه پایه بلند برجسته از جلو. میام 7 پایه بلند داخل این فضای 4 زنجیره میبافم. 2 3 4 5 6 و 7. به این پایه وی میرسم. این قسمت رو میام 1 پایه بلنده برجسته میبافم به این شکل. این 2 تا وی که کنار همه فاصله 2 زنجیره میشه. دوباره میرم روی این پایه بلند 1 پایه بلنده برجسته و دوباره شروع میکنم به 7 پایه بلند داخل و از فضای 4 زنجیرم. الان 4 5 6 و 7. دوباره میام اینجا پای بلنده برجسته رو میبافم. پس فقط این قسمت فضای 2 زنجیره داریم. بقیه رو بدون هیچ گونه فاصله ای میرم پای بلنده برجسته رو میبافم. دوباره میام اینجا
7 پایه رو میبافم. 2 3 4 5 6 7 و میام این قسمت پای بلند برجستم رو به این شکل میبافم. دوباره بدون هیچ گونه زنجیر زدنی میرم روی بعدی. به همین ترتیب ادامه میدم تا برسم این قسمت که 2 تا ویه. این رو که بافتم 2 تا زنجیره میزنم و دوباره این قسمت رو میبافم. فقط اینجا فاصله این 2 تا گلمون 2 تا زنجیره است و ادامه کار هم به همین شکلی که اینجا دارم میبافم بافته میشه. پس تا انتها من به همین شکل میبافم. به انتهای رج 14 رسیدم. ببینید کار به این شکل شد. میخوام رج 15 رو شروع بکنم. میام روی دومین زنجیره بستم رو میزنم. دوباره اینجا رو از قسمت جلو باید ببافم. پس یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت یه پایه کوتاه و 2 زنجیره برای یه پای بلنده برجسته. حالا 7 ما اینجا پایه بلند داریم. باید بریم از پشت ببافیم. پس از پشت پایه رو میگیرم. یک پایه بلند میبافم. یه تک زنجیره فاصله. دوباره میرم داخل بعدی. یک پایه بلند تک زنجیره. داخل بعدی یک پایه بلند تک زنجیره از پشت. به این شکل روی تک تک من به همین حالت میبافم. تک زنجیره. ببینید الان 1 2 3 4 5 6 7 تا پای بلند برجسته و 6 تا از این فضای تک زنجیره. 1 2 3 4 5 و 6. میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم. دوباره 2 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت پای بلند برجسته. فقط باز این 2 تایی که کنار همه، یعنی این 2 تا وی این قسمت و این قسمت فضای 2 زنجیره داریم، بقیه جاها نداریم. دوباره بعد از زدن پای بلند برجسته از جلو میرم از پشت، هر کدومو میگیرم تک زنجیره. دوباره به همین شکل رج 15 بافته میشه. پس روی این پای بلندای برجسته بافته میشه روی 7 تا پایه بلند و یه تک زنجیره هم فاصله بین پایه ها. اینجا دیگه تک زنجیره نداریم. ببینید 1 2 3 4 5 6 7. دوباره میام پای بلند برجستم رو میبافم. میرم حالا روی بعدی. باز به همین ترتیب. دیگه هیچ فاصله ای نیست، فقط این قسمت فاصله بود و میبافم. اینجا که فاصله 2 زنجیره بود فقط 2 زنجیره رو اینجا قرار میدم. پس تا انتهای پای رج 15 من به این شکل کار رو ادامه میدم. به انتهای رج رسیدم. میام روی دومی زنجیره بستم رو میزنم. میخوام رج 16 رو آغاز بکنم. دوباره همینجا باید پای بلند از جلو ببافم. پس تک زنجیره میزنم. میام همینجا یک پای کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پای بلند برجسته. حالا فاصله این تک زنجیره هایی که داشتیم میرم داخلش. یک پای کوتاه یک زنجیره. یک پای کوتاه یک زنجیره. یک پای کوتاه یک زنجیره. روی تک تک زنجیره های رج قبل پای کوتاه و فاصله بین پای کوتاه ها تک زنجیره. الان اینجا در واقع ما 1 2 3 4 5 6 تا پای کوتاه بافتیم. میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم. اینجا فاصله 2 تا بود، حالا این بار 3 تا فاصله. میام دوباره پای بلند برجسته. میام این قسمت دوباره پای کوتاه تک زنجیره. پای کوتاه تک زنجیره. 6 تا پای کوتاه به این شکل فاصله
یه تک زنجیره. و حالا پایه بلند برجستم رو میبافم به این شکل. میخوام برسم اینجا. حالا یه تک زنجیره میزنم برای قسمت های گوشه کار. فقط این قسمت دوتاییمون به این شکل 3 زنجیره است. قسمت اینجا هم به همین شکل. اینجایی که فاصله 2 زنجیره است 3 تا زنجیره میشه. بقیه جاها تک زنجیره. دوباره پای بلند برجسته و روی پایه ها تک زنجیره هامون یک پایه کوتاه تک زنجیره، یک پایه کوتاه تک زنجیره، یک پایه کوتاه تک زنجیره، 4 5 و 6. دوباره اینجا یک پایه بلند برجسته. دوباره میام اینجا پای بلند برجسته. به همین ترتیب اینجا نه. بعد از زدن آخرین پای بلند برجسته یه تک زنجیره و پای بلند برجسته. به این ترتیب تا انتها به همین شکل من میبافم. فقط این قسمت زنجیره های ما 3 تا میشه. به انتهای رج 16 میرسم. در انتهای کار یه تک زنجیره میزنم. میام به دومی زنجیره به این شکل میگیرم و بستم رو میزنم. میخوام رج 17 رو شروع بکنم. پس همینجا دوباره یه تک زنجیره میزنم، یک پایه کوتاه و 2 زنجیره که معادل یک پایه بلند برجسته است. ما اینجا الان 1 2 3 4 5 6 تا پایه کوتاه داریم. حالا در این رج تبدیل میشه به 5 تا. میام در این قسمت یک پایه یک تک زنجیره، دومین پایه کوتاه تک زنجیره، سومین پایه کوتاه تک زنجیره، چهارمین پایه و تک زنجیره و این هم پنجمین پایه. میام روی پایه بلند برجسته یک پایه بلند برجسته میبافم. فقط باز این قسمت که 3 تا زنجیره زده بودیم 2 تا وی کنار هم بود، 2 تا زنجیره میزنم. میام این قسمت یک پایه کوتاه تو این فضای 3 زنجیره و 2 زنجیره دیگه و دوباره میرم پایه بلند برجسته، یک پایه تک زنجیره، 2 پایه تک زنجیره، 3 پایه تک زنجیره، 4 پایه تک زنجیره و این هم پنجمی. این قسمت پای بلند برجسته. برای اینکه حالا این قسمت های گوشه رو ببافیم 2 تا زنجیره فقط میزنم و دوباره میرم رو گل بعدی. پس فقط این قسمت هستش مثل اینجا تو این فضای 3 زنجیره 2 تا زنجیره، یک پایه کوتاه و 2 تا زنجیره و فاصله های این قسمت هم 2 تا زنجیره. به انتهای رج رسیدم، بستم رو زدم. میخوام رج 18 رو شروع بکنم. میام دوباره یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت روی پایه یک پایه کوتاه و 2 زنجیره معادل یک پایه بلند برجسته از جلو. میام داخل این تک زنجیره یک پایه تک زنجیره. میرم روی بعدی یک پایه تک زنجیره، بعدی یک پایه تک زنجیره و بعدی یک پایه تک دیگه زنجیره نمیزنم. اینجا شد تبدیل به 4 تا. میام اینجا پای بلند برجستم رو میبافم، 1 2 3 زنجیره میزنم. میام روی این پایه کوتاه یک پایه کوتاه، 1 2 3 و میام حالا این قسمت پای بلند برجسته. باز روی این وی که این 2 تا کنار هم هستش اینجا 3 زنجیره، روی پای کوتاه یه پای کوتاه و 3 زنجیره. دوباره ادامه میدم.
یک پای کوتاه، یه زنجیره. دومین پای کوتاه، یه زنجیره. سومین پای کوتاه، یه زنجیره و چهارمین پای کوتاه. میام اینجا پای بلنده برجسته. حالا از این گل به این گل 3 تا زنجیره میزنم و دوباره ادامه میدم. دوباره همین قسمت رو ادامه میدم. فاصله 3 زنجیره. میرسم اینجا، فاصله این گل تا این گل 3 زنجیره، یه پای کوتاه و 3 زنجیره. به رجه 19 رسیدم. بعد از بست زدن میام دوباره یه تک زنجیره میزنم، میام این قسمت پای کوتاه و 2 زنجیره مدل یک پای بلنده برجسته. میرم داخل تک زنجیره، یک پای کوتاه، یه تک زنجیره. بعدی یک پای کوتاه، یه تک زنجیره. بعدی یک پای کوتاه، یه تک زنجیره، یه پای کوتاه. آخری دیگه تک زنجیره نداره. اینجا پایه های ما میرسه به 3 تا. 1 2 3. میام اینجا دوباره روی پای بلند برجسته یک پایه. دوباره ما بین این دوتا گل 3 تا زنجیره میزنم. این بار میام توی این فضای 3 زنجیره یک پای کوتاه. دوباره 3 تا زنجیره میزنم. دوباره میام توی این فضا یک پای کوتاه. دوباره 3 زنجیره و میام این قسمت پای بلند برجسته رو میبافم. دوباره میام اینجا، میام روی این پایه یک پای کوتاه، دوباره یه تک زنجیره، این قسمت دوباره یک پای کوتاه، دوباره تک زنجیره و میام این قسمت پایه کوتاه. دوباره میام اینجا پای بلند برجسته رو میبافم. میرسم به این فضای 3 زنجیره، 3 تا زنجیره میزنم. میام اینجا یک پای کوتاه و 3 زنجیره و دوباره ادامه کار. پس در بالای کارمون در این قسمت 3 زنجیره روی این فضای 3 زنجیره، یه پای کوتاه، دوباره یه 3 زنجیره. میام توی این قسمت فضای 3 زنجیره، یک پای کوتاه و 3 زنجیره. و در اینجا روی این فضای 3 زنجیره، 3 زنجیره، یک پای کوتاه و 3 زنجیره میزنیم و ادامه کار. پس تا انتهای رجه 19 به این شکل بافته میشه. به انتهای رجه 19 رسیدم، بستم رو زدم. میخوام رجه 20 رو شروع بکنم و انتهای کارمون به همین شکل شد. 3 تا زنجیره، یک پای کوتاه و 3 تا زنجیره. میام یه تک زنجیره میزنم. دوباره در رجه 20 میام روی این پایه بلند یک پایه کوتاه میگیرم و 2 زنجیره مدل یک پایه بلنده برجسته. یک پایه کوتاه، یه تک زنجیره و یک پایه کوتاه. پس اینجا پایه کوتاه ما تبدیل به 2 تا شد و یه تک زنجیره وسط. میام پای بلند برجستم رو میبافم. دوباره میرسم تو این فضا، 3 زنجیره، میام این قسمت یه پای کوتاه، دوباره 3 زنجیره، میام اینجا یک پای کوتاه، دوباره 3 زنجیره، میام اینجا یک پای کوتاه و 3 زنجیره. یعنی اینجا پایه های کوتاه ما تبدیل به 3 تا شد. میام دوباره روی این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم. میام حالا گوشه های کار، یک پایه کوتاه، تک زنجیره و یک پایه کوتاه. میام این قسمت پای بلند برجستم رو میبافم و حالا اینجا 3 تا زنجیره میزنم. یه پایه این قسمت، 3 زنجیره و یک پایه هم اینجا. در گوشهای کار پایه های ما 2 تا میشه. در این قسمت بالای کارمون تعداد پایه هامون 3 تا میشه. دوباره میام 3 تا زنجیره میزنم و دوباره ادامه کارمون. این قسمت یک پای کوتاه، تک زنجیره و میرم رو بعدی، یک پای کوتاه و پای بلنده برجسته. به همین ترتیب تا انتهای کار میبافم. خب به انتهای رجه 20 رسیدم. میخوام 21 رو شروع بکنم. دوباره میام یه تک زنجیره میزنم. میام این قسمت پایه کوتاه، 2 زنجیره. میام اینجا دیگه یک پایه کوتاه میشه. میرم رو بعدی، یک پایه بلنده برجسته. 3 تا زنجیره میزنم. اینجا الان 1 2 3 4 تا فضای 3 زنجیره داریم. پس 4 تا پایه کوتاه میبافیم. 3 زنجیره، دوباره 3 زنجیره پایه کوتاه، 3 زنجیره پایه کوتاه و در انتها 3 زنجیره.
1 2 3 4 پای کوتاه و 1 2 3 4 5 تا 3 زنجیره. دوباره میام اینجا پای بلند برجسته، روی این قسمت تک زنجیره فقط 1 پای کوتاه و این قسمت 1 پای بلند برجسته. حالا این قسمت ما 3 تا فضای 3 زنجیره داریم، پس 1 2 3 1 پای کوتاه، 1 2 3 1 پای کوتاه، 1 2 3 1 پای کوتاه و 1 2 3. اینجا پس حالا شد 3 تا پای کوتاه و 4 تا 3 زنجیره‌ای. دوباره میام این قسمت، میام روی پای بلند، 1 پای بلند برجسته، دوباره میام این قسمت 1 پای کوتاه و دوباره میام اینجا 1 پای بلند برجسته. دوباره 3 زنجیره و کار به همین شکل ادامه پیدا میکنه. به انتهای رج 21 رسیدم. میخوام 22 رو شروع بکنم. میام اینجا تک زنجیره میزنم، میام این قسمت دوباره پایه کوتاه و یه تک زنجیره، چون میخوام با این پایه، یعنی این قسمت پایه کوتاه تک میمونه، کاریش ندارم. میام اینجا این پایه بلند برجسته رو هم میگیرم و به شکل نیمه و بعد یکی میکنم. 2 تا زنجیره میزنم، میام روی اولی وی تشکیل میدم، یعنی یه پایه بلند، 4 تا زنجیره و 1 پایه بلند به صورت وی. 2 تا زنجیره میزنم، این رو رها میکنم، میرم داخل سومی. دوباره یه پایه بلند، 4 تا زنجیره و 1 پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، این پایه رها، میرم توی زنجیره بعدی. 4 تا و 1 پایه و 2 زنجیره. به این شکل. پس الان ما اینجا 1 2 3 4 5 تا 3 زنجیره ای داریم. میام 2 تا زنجیره میزنم، روی اولی یه وی تشکیل میدم که فضاش 4 تا زنجیره است. 2 تا زنجیره میزنم، یه دونه رها، میام روی سومی وی رو تشکیل میدم. دوباره یه دونه رها رو میکنم، میام روی پنجمی. 2 تا زنجیره رو که زدم، دوباره میام اینجا پایه های بلند برجسته رو به صورت نیمه 2 تا رو میبافم و یکی میکنم. ببینید میام دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام روی اولی به این شکل روی پایه کوتاه وی میبافم. 4 تا زنجیره، دوباره میام روی پایه کوتاه وی میبافم. 2 تا زنجیره، این پایه رها، میام داخل پایه، یعنی این زنجیره رو رها میکنم، این فضا رو، میام این پایه کوتاه وسط رو نمیبافم، میام پایه کوتاه آخری، یعنی روی سومی. 2 3 4 و 1 پایه بلند. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام این قسمت پایه ها رو به شکل نیمه میگیرم و یکی میکنم و به همین ترتیب ادامه میدم. ببینید اینجا پس رو پایه اول، روی پایه کوتاه یه وی، این پایه کوتاه رو رها میکنم، 2 تا زنجیره، میام روی پایه کوتاه آخری. به همین ترتیب تا انتهای 22 من به همین شکل میبافم. به انتهای رج 22 میرسم، 2 تا زنجیره رو میزنم، میام به این قسمت یکی شدن 1 بس میزنم. رج 23 رو ما میخوایم شروع بکنیم. در رج 23 که آخرین رجمون هستش به این شکل عمل میکنیم. 5 تا زنجیره میزنم، 3 4 5. توی تمام یکی شدن ها ما به همین شکل عمل میکنیم. 5 تا زنجیره، میام داخل دوباره این یکی شدن 1 بس میزنم. 7 تا زنجیره، 1 2 3 4 5 6 7. میام دوباره همینجا 1 بس میزنم. 5 تا این بار زنجیره، 1 2 3 4 5. دوباره میام همینجا و 1 بس میزنم. به این شکل یک گل به این حالتی روی قسمت یکی شدن به همون میده. 2 تا زنجیره میزنم،
میام روی این قسمت وی، روی این قسمت میام یک پایه کوتاه میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، میام روی وی وسط به این شکل عمل میکنم، 2 دور نخ روی قلاب، میام به این شکل 3 بار به صورت نیمه میبافم. به این شکل بعد یکی میکنم. 4 بار ما باید این کار رو انجام بدیم. حالا میام 5 تا زنجیره 1 2 3 4 5 میشمرم از پایین 1 2 روی سومی میام به این شکل میگیرم و یک پیکوت میزنم، 2 تا زنجیره میزنم، دوباره 2 دور نخ روی قلاب میام این قسمت، دوباره 3 بار به این شکل 2 دور نخ روی قلاب به صورت نیمه میبافم و یکی میکنم. دوباره 1 2 3 4 5 میام 1 2 روی 1 2 3 میام روی سومی به این شکل میگیرم و یک پیکوت میزنم، دوباره 2 تا زنجیره میزنم، 2 دور نخ روی قلاب به صورت نیمه 2 دور، باز به صورت نیمه 2 دور به این شکل و یکی میکنم. ببینید به این حالت. دوباره 1 2 3 4 5 1 2 3 میام روی سومی، 1 2 روی سومی به این شکل میگیرم و یه پیکوت، دوباره 2 تا زنجیره 2 دور نخ روی قلاب. ببینید الان شد 3 تا و این میشه 4می. دوباره 3 مرتبه پایه ها به صورت دوبل نیمه و بعد یکی. ببینید به این شکل. میام 2 تا زنجیره میزنم، میام روی وی بعدی یک پایه کوتاه. پس فقط این قسمت بالای کار روی سومی ویمون به این شکل عمل میکنیم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، گفتیم روی قسمت یکی شدن ها به این شکل یک بست، یک بست، 5 تا زنجیره 2 3 4 5 میام اینجا دوباره یک بست میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 6 7 میام دوباره همین قسمت یک بست میزنم، دوباره 1 2 3 4 5 میام همینجا باز یک بست میزنم به این شکل. دو تا زنجیره میزنم، میام روی وی اول یک پای کوتاه. حالا کنارهای کار رو این شکلی میبافیم. دوباره میام 2 تا زنجیره میزنم، این بار میام تو این فضای 2 زنجیره وسط این دوتا یک گل این شکلی منتها 2 تایی انجام میدم. پس باز دوباره 2 دور نخ روی قلاب میام ما بین این دوتا 1 2 و 3 و بعد یکی میکنم. 1 2 3 4 5 میام روی 1 2 روی سومی یک بست میزنم. دوباره 2 تا زنجیره 2 دور نخ روی قلاب و باز 3 بار به این شکل به صورت نیمه میبافم و بعد یکی میکنم و حالا 2 زنجیره میام روی این قسمت یک پایه کوتاه. پس گوشه های کار رو فقط به این شکل، فقط بالای کار هست که 4 بار این کار رو انجام میدیم. اینجا 2 بار. دوباره 2 تا زنجیره میزنم، میام به این قسمت بست و به این شکل تا انتهای کار تکرار میکنم. دوباره باید این گل رو اینجا پیاده بکنیم. باز میایم اینجا همین کنارها
و این قسمت بالای کاروی میاییم فقط روی وسط این قسمت رو تکرار میکنیم. امیدوارم که این آموزش رو دوست داشته باشید. نظرتون رو برای من کامنت بکنید، برای دوستانتون شیر کنید و اگر دوست داشتید لایک و کامنت فراموش نشه. تا آموزش دیگه، خدا نگهدار.